abandoned house, which is now a safe house, where 11 remarkable Afghan women are now in hiding. چون با بسیار زحمتی وظیفه را ما به دست آوردیم تا که ما به این حد رسیدیم و فعلا هم آرزوهای ما از بین رفته. یکی از آرزوهای ما بود از طفلی که من مهماندار شوم از دوران مکتب. بهترین روزهای بود که یعنی بهترین خاطرات داریم در داخل طیاره و فکر کنم شاید امو آخرین عکس بوده باشه. اصلا اشکایم سر میکرد، حیران مانده بودم کدام طرف ما فرار کنم، چی رقم خدا نجات بدم. یعنی یک شب بسیار دلخراش بود، یک شب بود که شاید من در تمام عمر فراموش نکنم، به خاطر از اینکه من هیچ وقت در یک حالت روبرو نشده بودم، حتی من در فیلم ندیده بودم. ما امنیت جانی روی روانی هیچی نداریم، یعنی حتی اگه ما رو بگن بیاین برین ما دیگه این جرأت نمیکنیم که یونیفرم خود بپوشیم و در موتر دولتی بشینیم بریم طرف میدان در طیاره در پروازهای داخلی یا خارجی اشتراک کنیم. Oh, that's your design? Yes. Conservative, but Yeah. very modern too. I want to continue, but from that time that I know they didn't let anyone to wear this kind of clothes. So what should I create? What should I design for whom? Just I can design hijabs. That's all in this now. Who will support us? Do you still have hope? Yeah, I'm trying. I want to be strong. In the past, I worked for those women and girls, and I make the way for them that they should be strong. They should find their ways. So now I'm in here, and I should be more stronger than past.